با درود بسیار به همه شما یاران ایران فردا. باورتون نمیشه اینقدر پیام ها زیاده، من نمیدونم چی کار بکنم. بعد شما گله میکنید که آقا شما پیام ما رو پخش نمیکنید. به خدا تعمدی نیست، زمان برنامه مون کوتاهه. حالا در این تغییراتی که داره میشه انشالله زمان برنامه هم بیشتر خواهیم کرد، ولی مطمئن باشید بدون سانسور پیام های شما همه پخش میشه، مگر آنکه اون دو اصل طلایی رعایت نشده باشه، ناسزاگویی باشه و پرونده سازی. والله هر انتقادی رو از بنده و همکارانم بکنید به گوش جان میشنویم، پخشش هم میکنیم که خودتون راضی بشید. بدون سانسور هر چه میخواهد دل تنگه بگو. هفته گذشته البته برای من هفته بدی بود. دوست نازنین رو از دست دادم که در جریانش قرار گرفتید، محمد علی سپانلو شاعر عزیز. همینطور یک دوست خانوادگی، مرحوم حجت الاسلام محمود طباطبایی قومی، فرزند مرحوم آیت الله حاج آقا حسن طباطبایی قومی که سالهایی در لندن بود و اینجا در جوارش به ایران رفت و آزارها دید و سرانجام خاموش. در حال هفته خیلی خوبی نبود. با دکتر نوریالا صحبت میکردم و میشه مردیم که چند تن از عزیزانمونو در این سالهای نزدیک از دست دادیم. مسیریست که همه باید برون، فرقی نمیکنه. بعضی هم نگران منن، میگن آقا مراقب باش. میرویم و به پیامهای شما عزیزان گوش میدیم. هموطن عزیز، درود بر شما جناب دکتر نوریزاده عزیز. من میخواستم درباره این قضیه عربستان که این دو نوجوان به حساب بازجویی شدن یا ازشون که خواستن که لباساشون در بیارن، این اتفاق برای منم افتاده جناب نوریزاده، برای خیلی کسا. من موقعی که سفرام به مونتریال کانادا برمیگشتم، من و خیلی کسای دیگر، نه فقط ایرانی و کسای دیگر، شرط میکردن میبردن تو اتاق و میگفتن لخشید و چک میکردن. بله، برای ما ایرانی ها چون که فکر میکنیم خیلی غرور ایرانی داریم توی خونمون، خیلی احساس بدی میکنیم، ولی یه چیز عادیه. و پرسیدم که شما چرا این کارو میکنید، چرا میگین لخشین؟ و گفتش که بعضی از کشورهای مثل بیشترش هم از کشور شما وارد این کشور میشن، یا برای پناهجو یا برای هر چیزی، ما بهشون خوش آمد میگیم، ولی میبینیم تو بدن خودشون یا توی مواد مخدر با خودشون هم کردن. و تعجب میکرد، میگفتش که شما با این گرفتاری بدبختی وارد کشورها میشین برای پناهندگی یا برای هر چیزی، چرا این کارا رو میکنین و با خود مواد مخدر در بدنتون یه جایی قایم میکنین؟ و گفتش که این دلیلش اینه. و میخواستم اینو بگم که این که میگن تجاوز، اینا یه چیزی هستش که اینا در مردم ایران منحرف میکنن از چیزای بزرگتر از این حرفا. و این ممنونم از بقول شما. ممنونم دوست من، از ابتدا پیدا بود. یه دفعه این صدا چجوری خوابید؟ بیچاره پدر مادر بچه ها رفتن اعتراض کرد، آقا چرا با آبروی بچه هامون بازی میکنی؟ همه چی خوابید، جیغ داد، عربده، فریاد، هوچیگری، همه چی خوابید، چون از اول درست نبود. من میدونستم. راست میگه دوست من، این فقط من در عربستان نیست، شما الان کانادا رو گفتید و در کشورهای دیگه هم این کار میکنم. استرالیا بسیار بدجور تفتیش میکنه، مالزی، اندونزی، تمام این کشورها، حالا هر جا به یه شکلی، در همین بریتانیا. ممنونم دوست من، حقیقت بالاخره آشکار میشه. هموطن بعدی. جناب نوریزاده عزیز سلام و عرض ارادت. آقا ما از دوستداران و هواداران پروپا قرص برنامه شما هستیم، یعنی برنامه های واقعا پرمحتوای شما.
انشالله همیشه موفق باشید. ولی یه نکته کوچیکی میخواستم خدمتتون عرض کنم، انشالله که انتقاد قبول کنید به عنوان یه انتقاد. شما که از هر مقوله و مطلبی در حد عالی برنامه دارین، چرا یه برنامه مذهبی روشنگر نمیذارید که با خرافات مبارزه کنید و لاقل جوانهای نکته های راستین رو بشنون؟ مثلا روز تولد، هم روز شنبه که روز تولد حضرت علی علیه السلام بود، منتظر بودیم یه نکته ای از اخلاقیات و تعالیم این رادمرد بزرگ رو حتی تذکر بفرمایید. اقلا دیدیم نه، حتی هیچی، یه تذکر کوچیک هم ندیدیم که امروز تولد حضرت علی. کاملا حرفتون درسته بانوی گرامی، و من هم مثل شما معتقدم یکی از راه‌های مبارزه با خرافات این است که اون مفاهیم و معانی واقعی رو در مفاهیم دینی و آیینی و عرفانی بیان بشه. مشکل این است که شما اگر به محض اینکه طرف یه برنامه میرید که رنگ دینی داره، با دو واکنش بد مواجه میشید. واکنش اول از سوی اوناست که دکان دین رو برای خودشون برداشتن، سرقفلی گذاشتن و دکانداری میکنن، از مقام معظم گرفته تا شیخ علی بک امام جمعه یارغوزآباد. بنابراین همه اینا دین رو مصادره کردن برای خودشون. واکنش دوم از سوی کسانی که تصور میکنن درد جامعه ما دینه، یعنی اگه جامعه بی دین بشه همه چی مشکلات حل میشه. هر دوی این واکنش ها واکنش های تنده، بسیار تنده، افراطیه. اعتدال ما نداریم. در آقا دیروز نماز شب میخونده، 50 دفعه مکه رفته، حالا که بیدین شده از این طرف تا اونجا میره که آدم پشتش میلرزه. دنبال آدمش هم باید شخصیتی پیدا بشه که این واکنش ها رو خونسا کنه، کسی باشه که بتونه به این مفاهیم بپردازه، عرفان ایرانی رو مطرح کنه، بدون اینکه این موج شدید رو، یا بتونه با این موج شدید، هر دو موج بتونه برخورد کنه. من خودم نمیرسم، یعنی انقدر سرم شلوغه که حالا برنامه‌های تازه‌ای هم هست و گرفتارم. ولی مطمئن باشید اگر مثلا خیلی دلم خواست دکتر عباس مهاجرانی، اگر ایشون، خب تنت به ناز طبیبان نیازمند نبود، کسالت دارن ایشون، ایشون خیلی فرد مناسبی بودن. زنده یاد مهدی حائری اگر زنده بود فرد مناسبی واقعا نداریم. این رژیم خیلی جالبه، رژیم روزخوناست، آخونداست و آزه، ولی یه راشد تربیت نکردن، یه فلسفی خودشون رو تربیت نکردن. سخنرانان و خطباشون از نوع دانشمند و رسائی و اینان که داریم میبینیم، جانورای امامی کاشانی و احمد خاتمی و اینا. هموطن بعدی آقای نوری‌زاده، من برای شما خیلی خوشحالم، چون تمام کسایی که به شما زنگ میزنن نظر مخالف شما رو ندارن و همشون با شما موافقن. یا اینه که شما فقط مسیج ها یا پیغام های خوب رو پیک میکنید، یا اینکه واقعا اینطوریه. خدا کنه که اینطوری باشه، پرچم یادتون نره. خدا حافظ. سپاسگزارم دوست عزیز. شما باور کنید من اصلا مسیج ها رو گوش نمیدم. یه دوستی چک میکنه فقط ناسزا این حرفا نباشه، وقتی اون میفرسته دیگه من مطمئنم، همینجوری پشت هم پخش میشه. حالا اگر قبول دارید به هر آیین و اعتقاد دارید، من واقعا سانسور نمی کنم، بر رندام هم نمی کنم. گاهی اوقات که تعداد خیلی زیاده به رامین میگم تعدادی رو بردار برای امروز. مثلا 11 تا پیام از دفعه پیش مونده بود، من گفتم پخشش کنیم که وقت خدای نکرده فکر نکنن که ما توجهی به پیام ها نداریم. هموطن بعدی. در همه کارکنان رادیو تلویزیون ایران فردا بخواستم از جناب نوری‌زاده سوال کنم. آقای نوری‌زاده، آیا شما به این
سازمان ها، انجمن ها که برای حقوق بشر در کشورها فعالیت می کنند، به این شورای امنیت، به سازمان ملل متحد، اتحادیه اروپا، آفریقا، آسیا و دیگران را اعتماد دارید که اینها کاری می کنند که مردم نجات پیدا کنند. گفت این که اینا میشیدن در یک محوطهی جلساتی تشکیل میدن و بعدشم یک اعلامیهی پخش میکنن و میدن به مردم کاری دیگه رو انجام دارن میدن. نه دوست من، متاسفانه این سازمان ها کارشون هم غیر از این نیست. شما مثلا از سازمان حقوق بشر یا عفو بین الملل یا دیدبان حقوق بشر، دیدبان حقوق بشر در خاورمیانه انتظار دارید که اینا بیان انقلاب کنن برای ما؟ نه، کاری که اینا میکنن جنایات رژیم رو عنوان میکنن. از دولت جمهوری ولایت فقیه میخوان به جنایات خودش ادامه نده، میخوان به زندانیان رفتار بهتری داشته باشه، مطبوعات آزاد بشه. هر کدوم اینا در یه عرصه ای ریپورتر سان فرانتیر میاد در رابطه با سرکوب آزادی های مطبوعات صحبت میکنه، ولی کاری که نمیتونه بکنه که. اینا قدرت اجرایی که ندارن. آرتیکل 19 میتونه بیاد موارد سرکوبی اهل قلم رو بیان کنه، کار دیگه که نمیتونه بکنه. بله، ولی اینا واقعا تلاششون رو میکنن، تلاش میکنن. شما هر بار گزارش های عفو بین الملل میاد، جایش مخصوص جمهوری ولایت فقیه. هموطن بعدی، سلام آقای نوری‌زاده عزیز، خسته نباشید، برنامه‌ات خیلی عالیه. فقط میخواستم بگم این فرکانس شبکه رو لطفا عوض بشه، حتی خیلی بهتره، چون واقعا پارازیت ما رو اذیت میکنه. خیلی ممنون، خداحافظ. دوست من، باور کنید داریم تلاش میکنیم. ببینید، اولا ما روی بهترین یوتلسات هستیم و در این حال باندمون هم خیلی بالاست و خیلی هم تلویزیون به نظرم تصویرش در مقایسه با تلویزیون دیگه خیلی شفاف و روشن. پارازیت رو هر جا ما بریم رژیم این کار رو خواهد کرد. البته همیشه پارازیت نمیده، همه لحظات، ساعتهایی هم از در لوپ دو پخش دوم پارازیت نیست. مجبوریم با یه رژیم سرکوبگری سر و کار داریم که حتی به فکر زن و بچه و پیر و جوان خودش هم نیست. مایکروویو میفرسته که آسیب میزنه. من اون فیلمو که دیدم راجبش واقعا لرزیدم. هست دیگه، رژیم جمهوری ولایت فقیه. اما زمان نمیذارم، ولی واقعا داریم تلاش میکنیم که روی ستلایت دیگری هم باشه. هموطن بعدی من، با سلام و وقت بخیر به تلویزیون ایران فردا، جناب آقای نوری‌زاده عزیز، و با عرض ادب و سایر همکاران محترمتان. جناب آقای نوری‌زاده عزیز، من از اروپا زنگ میزنم. مدتی است که شما ساعت 10:30 شب که بازپخش برنامه پنجره‌ای رو به خانه پدری باشد که من خیلی علاقه دارم نمیبینم. لطفا اگر تغییر ساعتی پیدا کرده بفرمایید که من سر ساعت به فرمایشات پرمعنای شما استفاده کنم. از همینجا دست شما را میبوسم و متشکرم و امیدوارم که همیشه سعید و سالم در پرتو ایزد متعال خود و همکارانتان همیشه مؤید و منصور باشید. دوست نازنینم، سپاسگزارم ازت. بنده روی ماه شما را میبوسم. عزیزم، برنامه ما 8 ساعت شده. در نتیجه به وقت لندن از 3:30 شروع میشه تا ساعت 11:30، به وقت اروپا از 4:30 تا 12:30، به وقت ایران از ساعت 7 شب شروع میشه و تا ساعت 3:30 شب. یعنی باید در نظر بگیرید که شما زمان ما زیادتر شده. بنابراین برنامه من که اولین برنامه است که 4:30 شما پخش میشد، بار دوم به وقت شما 12:30 شب پخش میشه و بار سوم 8:30 صبح. یعنی باید این زمان رو حساب بکنید که بین هر لوپ 8 ساعته.
8 ساعت به 8 ساعت برنامه تکرار میشه. قبلا 6 ساعت یک بار بود. در نتیجه شما 10.5 برنامه منو میدیدید. الان که برنامه 4.5 شروع میشه تو اروپا، منهای بریتانیا، برنامه من 12.5 دوباره تکرارش. وقتی شروع میشه به لوپ دوم برنامه من پخش میشه. سپاسگزارم عزیزم. هموطن بعدی. سلام، محمد انگلیس تماس میگیرم در رابطه با برنامه که تلفنی با آقای نوزاد صحبت میکنم. خواستم ازشون در مورد تنها برنامه که از قوم تالش یاد میکنن من ازشون تشکر کنم. واقعا خیلی خوشحال میشم از اینکه میبینم در این موقع آقای نوزاد از قوم تالش، این قوم بسیار رفیق ایرانی، قوم چندین هزار ساله ایران است. به جرات بگم تو ایران هم از برنامه های داخل ایران هم من نگاه میکنم و هیچ موقع یاد نمیکنم از این قوم. تشکر کنم و یه پیشنهادی داشتم، اگه ممکنه از این موقع از موزیک های تالشی، آوازهای بسیار زیبا تالشی هم اگه تو برنامهاتون استفاده بشه خیلی جذابتر میشه برنامه. متشکرم. تعیینم اصلا از این دیگه. سپاسگزارم دوست عزیزم. حتما حتما. من یکی دو تا آهنگ پیدا کرده بودم خیلی قشنگ بودن و پخش کردم تو برنامه‌ام چندی قبل، ولی حتما این کار رو میکنم. و تالش رو من بسیار دوست دارم، چون همونطور که اشاره کردید قومی با چند هزار سال تاریخ و پایدار و ثابت قدم و خیلی عجیبه، تنها منطقه ایران بودن تا روز 23 بهمن، نه تا 22، حاضر نشدن تسلیم رژیم بشن و از اعتقاداتشون دست بردارن. اکثریت هم اهل سنت هستن و آزار زیاد دیدم. یه نماینده مجلس داشتن اون اول، آدم خوبی بود. اون سعی میکرد که این تبعیض‌ها اینا در شهر برقرار نشه، ولی بعدن که دیگه سپاه و امام جمعه های دستاموز مکتب ولایت فقیه آمدن تکلیف روشن شد. هموطن بعدی. با درود و خسته نباشید. توصیه‌ام به تمام کشورهای جهان از جمله دولت ایالات متحده، هیچ کشوری حق بستن توافق یا قراردادی با جمهوری اسلامی در ایران ندارد، چرا که جمهوری اسلامی نماینده مردم ایران نیست. یک کشوری که 36 سال مستبدانه در مردم حکومت کرده، قتل، غارت، کشتار، چپاول، چگونه میتونه نماینده مردم ایران باشه؟ پس کشورهای جهان از جمله ایالات متحده بدانه که جمهوری اسلامی نماینده مردم ایران نیست. مردم ایران از خودشون نمایندهی دارند و نمایندهشون هم اعلام میکنند. این وظیفه تمام دولتهای جهانه. با تشکر. سپاسگزارم دوست من. متاسفانه آنچه شما میگویید شاید با واقعیت، یعنی با واقعیت آنچه باید باشد تطبیق میکنه، اما حقیقت چیز دیگری است. حقیقت اینه که جمهوری ولایت فقیه اونجا حاکمه و هست، یک چیز ملموس در برابر ماست. سازمان ملل هم به رسمیت شناخته، عضو این رژیم ها یکی نیست، میگه صدام نبود، قذافی نبود، همه عضو سازمان ملل بودن، با کشورهای جهان هم قرارداد می‌بستن. الان قراردادهایی که قذافی بعد از تسلیم شدن و برچیدن بساط اتمیش بسته، هنوز گریبان لیبی رو رها نمی‌کنه. هستن اینا متاسفانه. هموطن بعدی ما. شما از تهران زنگ می‌زنم. باور کنین آقای میرزاده، دوستتون داریم و از کاراتون خیلی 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 سپاسگزاریم، شما و تیمتون، همه بچه‌ها. یه موضوعی که می‌خواستم باهاتون مطرح کنم، دیشب پنجشنبه 11 اردیبهشت در از این مامورای نیروی انتظامی وحشی شده بودن، به معنای واقعی. من کرج بودم، من اطراف تهران، شهرهای اطراف تهران، اینا اینه باور کنیم کوپه کوپه همه جو، یه گرفته برام پیش اومد، گرفتنمون سر، نمیدونم اینکه چرا با مامور بد صحبت کردی، این داستانا. و هر حال
گواهینامه و مدارکمون رو گرفتن و ما رفتیم که پس بگیریم تا ساعت 4 صبح بماند علاف تو این خیابونا و این کلانتری های این کرج. جایی که رفتیم 150 نفر رو گرفته بودن، به ماشین شهرداری رو گرفته بودن به جرم داشتن الکل. مواد جوان ها رو گرفته بودن، خانواده هاشون دمه در کوپه کوپه دمه در این کلانتری ها جمع شده بودن. حالا ما تهران نبودیم، تهران بیداد میکرد بیشتر. مثل که میگن که یکی از خود مردم میگفتن وش معمولا حرفایی که شایعه میشه قطعا توش یه حقیقتی هست در این زمین ها. میگن از زمانی که این نوه آخون ربانی فوت کرده، که البته قاعدتا خودتون میدونین داستان اون رو از یه جورایی میشناختیمش، ما این امیر حسین ربانی رو دورا دور بچه محل بود حساب. این واقعیت چیز دیگه بود، ولی برها به خاطر شایعی که نمیدونم دوست دختر میلیاردرش و خودش مثلا اینطوری شدن و اون یکی به کسی اتوبان همت به هر حال لیوونه شدن میگه اینطوری، اول این که بیافتن به جون خداشونو خداشونو کنترل کنن، همه میگفتن افتادن به جون مردم، انگار میخواستن انتقام بگیرن از مردم. یه شب ویژه ای بود، یا حالت انتقام بود یا حالت این که پول نداشتن میخواستن اینطوری هم ملت بتیغن. میگه اینطوری هر کی برای نمیدونم یه خوردن مواد الکل و نمیدونم به قول خودشون مواد مخدر و اینجور داستان هم این وحشی افتاده بودن به جون مردم. شب عجیب غریبی بود، 11 اردیبهشت هیچ وقت کل این سالها فراموش نمیکنم. شب به خصوصی بود، بیگونه باز. ممنونم بانوی گرامی، مرسی که گزارش کردید به ما این رویداد شب ویژه رو. بله همه جور همه جور اینا گفتم چون به خلوت میروند اون کار دیگر میکنند، بهترین ویسکی رو خودشون مینوشن، بهترین شراب فرانسوی رو خودشون مینوشن. مواد مخدر که چه گویم، اغلب حلقه دارن، دوره دارن و میروند و مینشینند و مشغول میشن. بله متاسفانه این گرفتار تزویر و ریا آدم بشه همینه دیگه، در میخانه رو بستند. اما شراب اندازان زیرزمینی بسیار. درود به موسیقی‌های ارمنی خودمون که نذاشتن. گفت یک ناله مستانه ز جایی نشنیدیم، ویران شود این شهر که میخانه نداره. درود بر هموطنان ارمنی که نگذاشتن اونجا گلوها خشک بشه. بله داستان غریبی است. هموطن بعدیمون. سلام عرض میکنم، برنامه های شما بسیار خوبه، نظیرش کمتر دیده میشه. ولی این رو بدونید که اینا همونطور که اون آقا گفت این پولا خرج اتینا میشه. 700-800 میلیارد دلار احمدی رفت، احمدی نژاد رو برد. حالا اینا با 100 میلیارد میخوان مملکت رو اصلاح کنن، در حالی که جنگ هست، در حالی که گرفتاری هست. تمام اینا خرج جنگ های لبنان و سوریه و عراق و آره دیگه یمن میشه. انشاءالله که عاقبت مردم ایران رو خداوند به خیر بگردانه، که با وجود آخوندها هیچ وقت به خیر نخواهد. قربان شما. سپاسگزارم. هموطن بعدیم. آقای نوریزاده، شما فرمودید که میخواید حتما همه مساجایی که میذارن حتما پخش بشه. خب چه اصراریه، مردم ده ها بار یه وقتایی تلفن میکنن، یه وقتایی حرف میگن، اصلا یک مقدارش که پخش میشه. آخه شما وقتتون ارزش داره، شما خیلی لطف دارید به همه، ولی خب همین من این مساج رو من میذارم. اگر این دفعه این هفته نشد، هفته دیگه باز مساج میذارم. آخه چه اصراریه که شما همه رو پخش بکنید. شما وقتی شما خیلی ارزش داری، شما نمیتونید این کارو بکنید. خب پوش داره فقط همونه، هر کسی به شانس خودش. اون یک هفته اگه 10 تا مساج رو گرفتید همونه دیگه، اگرم نشد نشد. آخه شما که نمیتونید به همه جواب بدید. قربان شما. سپاسگزارم بانوی گرامی. باور کنید من دارم خواهد همه پخش بشه، چون خب زحمت میکشه از ایران یه شهرستان، از اون ور از این ور دنیا زنگ میزنن، پیام میزنن به این انتظار که پیامشون شنیده بشه. و چون من همونطوری گفتم گوش نمیدم، فقط
آرش عزیز نگاه گوش میده برای اینکه اون دو اصل طلایی رعایت شده باشه یا تجاوزی از اون نشده باشه، ولی من گوش نمیدم. چون دلیلشو براتون میگم، وقتی که من گوش بدم تمام اون پیامایی رو که تعریف میکنن از همکاران لطف به بنده دارن من میذارم کنار و خود این اسباب گلایه میشه، چون من نمیخوام ازم تعریف بشه. خیلی محبت دارن این لطفو میکنن میگن، ولی دوست دارم از همکارای من که زحمت میکشن تعریف بشه، تجلیل بشه. خب من همه رو میذارم کنار، چون میگم حالا مثل اون دوستمون که گفت انشالله که انتخابی نباشه، یعنی واقعا نیست، اینطور نیست. هر انتقادی هم باشه من پخش میکنم. در حال ممنونم بانوی گرامی. هموطن بعدی، من از خارج از کشور تماس میگیرم برای این صحبت آقای نوری‌زاده که الان صحبت کردن، گفتن آقای زیبای کلام خیلی آدم خوبی هستن. میخواستم بگم که ایشون در آمدن گفتن تو سایت عصر نو فیسبوک نوشتن که ایشون گفتن که من یک موی محمد ابن عبدالله را به 100 تا کوروش و داریوش و خشایار و تخت جمشید نمیدم. من در جواب آقای نوری‌زاده میخواستم بگم که این هم از آقای ایشون تعریف میکنن، پس این جواب آقای چیه؟ اون جواب پس چیه؟ خواستم که توضیح کنم. از آلمان تماس میگیرم. خدا حافظ. سپاسگزارم دوست من. ببینید، ما عادت کردیم با یک جمله یک دفعه یه زبدر روی طرف میزنیم، یا یه دفعه یه چیزی میشنویم باب میلمون. اصلا آقای صادق زیبا کلام یک فنومن هست، یه پدیده است، انسانی است که در جمهوری ولایت فقیه زندگی میکنه، ولی اینقدر شهامت داره، منتها بسیار آدم خردمندیه، ضوابط رو میدونه، دوست نداره بره زندان، چون رفتن زندان چه اثری داره؟ هیچ. میره گوشه زندان مثل خیلی از دوستان و شاگردانش که رفتن گوشه زندان، افسرده و در هم شکسته بیرون اومدن. بیرون که هست میتونه 4 تا شاگرد و سر کلاس آگاه کنه، ضوابط رو رعایت میکنه، بسیار درست. اما در همون ضوابط میاد از رضا شاه تجلیل میکنه، در همون ضوابط میاد کل سیاست خارجی رژیم رو زیر سوال میبره، چون متخصص کارشناسه. حالا در یه موردم یه حرفی رو زد، شما اونو نباید پیراهن عثمان بکنید. ببینید، دکتر زیبا کلام به تاریخ ایران دل بسته است، حقوق خونده، تاریخ خونده، مسلم جایگاه کوروش رو میدونه. وقتی باور و اعتقاد مذهبیش رو میگه، در چارچوب باور دینیش داره سخن میگه. اون باور دینی که اعتقادم داره طبیعتاً بهش میگه که جایگاه پیامبر کجاست. اما شما یه وقت باور ملی و تاریخی رو ازش میپرسید، اصلاً در این باور تاریخی کوروش با پیامبر اسلام مقایسه نمیشه، کوروش با فرعون مصر مقایسه میشه، کوروش میاد با امپراتور روم مقایسه میشه، با هم اسران خودش، با پادشاه بابل، با بخت و نصر مقایسه میشه که او یهودیان رو میآزارد و به شکنجهگاه میبره، کوروش آزادشون میکنه، سرمایه بهشون میده که برن معبد سلیمان رو بسازن. اینا رو باید با هم مقایسه کرد. کوروش رو با حضرت محمد مقایسه نمیکنن، اما یه وقت میان حضرت محمد رو با مسیح مقایسه میکنن، دو پیامبر. اینجاست که ما باید ببینیم وقتی دکتر زیبا کلام در قالب باورهای دینی صحبت میکنه، مثل هر مسلمان دیگری پیامبر اسلام رو بالاترین شخص میدونه، هر کسی که اعتقاد به اسلام داشته باشه. از اون نمیتونیم برسه آن کوروش بهتر بود یا پیامبر اسلام. حال داستانی براتون بگم که اسقر واقدی عزیز خوب تو جریانش هست. یه دوستی ما داشتیم که برای اینکه یک لیسانسی بگیره و رتبه دبیری پیدا کنه از معلمی، رفته بود دانشکده الهیات یا معقول و منقول سابق. در اون دانشگاه دکتر آریانپورم از دانشکده ادب دانشکده علوم اجتماعی تبعید شده بود به دانشکده معقول و منقول،
زبان انگلیسی درس میداد. این دوست ما تا میمد به ما میرسید بحثش این بود آقا آریانپور شخصیت بالاتری هست یا آل احمد مثلا، آریانپور شخصیت بالاتری هست یا دکتر صدیقی. بعد واقعی بهش میگه آخه خانه خراب، هردام کرمانشاهی خانه خراب، آخه اینا چه مقایسه با؟ میگفت نخه آریانپور بالاتره. حالا چرا؟ روزای جمعه کیف دکتر آریانپور اون بخشش رو ور میداشت با هم میرفتن کوه، و چون این بخشه یا کیسه زیر بغلش بود میرفت شده بود دیگه مداح آقای آریانپور. آریانپور بهتر یا آل احمد؟ آریانپور بهتر یا زرین کوب؟ آریانپور یا صدیقی؟ در حال داستانی داشتیم باش. حالا خب همینجوری هم یکی میره از همین اهالی ولایت فقیه دلواپسان، آقای زیبا کلام شما که اینقدر ادعای تاریخ پیامبر اسلام مهمتری یا کوروش؟ چی میخوای بگه؟ میخوای چی بگه؟ بگه کوروش که فردا بگن هان از چارچوب رفت بیرون، حالا نوبت مجازات. نه عزیزم، آدمها رو سیاه‌سفیدشون رو نگاه کنیم، هر دوشو، نه فقط سیاه یا فقط سفید. یادتون باشین. هموطن بعدی من سلام. جمعه اول ماه مه ساعت 8:30 صبح و بعد از ظهر جمعه ساعت 4:00 من دیر تلویزیون روشن کردم و فکر میکنم یک روب از برنامه رو از دست دادم. برنامه دفیل را میگویم، گفتگوی آقای دکتر نوریزاده با شهبار شبپره. لطفا قبلا با زیرنویس ما رو از پخش این گونه برنامه ها آگاه کنید. متشکرم. حتما بانوی گرامی، اتفاقا خودم ندیدم، در سفر بودم، بعد در به سایت مراجعه کردم. ما در هفته های آینده چندین برنامه جذاب داریم که خواهید دید. یکیش گفتگوی من با ملکه پیشین شهبانو فرح، و بعد برنامه چهره به چهره رو داریم و برنامه تاریخ داریم. حالا اینا همه جزو برنامه هاییست که داریم تدارکش میبینیم و جلوتر بریم، و یک میزه گرد خواهیم داشت به زودی، و تمام اینا برای اینه که شما راضی تر باشید. یه سری هم برنامه داریم که خیلی پرطرفداره، دوست دارید، و اونا هم این تک سر جاش هست و هر روز تحول بیشتری خواهد داشت. برنامه آقای اسداللهی عزیز دوستم که برگشت، ابعاد خیلی بهتری پیدا کرد، گسترده تر شد، زمان بیشتری داره و مطالب جذابتری. همینطوری امیدوارم بریم جلو و بهتر و بهتر بشیم. هموطن بعدی. با درود به تمام دستندرکاران و همکاران رادیو فردا و مدیریت این تلویزیون فردا ببخشید و مدیریتش آقای نوریزاده. جناب آقای نوریزاده، من چند تا پیغام گوشم شما پخش نکردیم، خواهش میکنم پیغام پخش بکنید. خواهش میکنم جناب آقای نوریزاده عزیز، با خسته نباشی به شما و تمام همکارانتون. من در کشور سوئد زندگی میکنم، یک مشکل مالی برخوردم. یه خانم سوئدی من گفتن که من یک شماره تلفنی به شما میدم، شما به اینجا زنگ بزنید به شما کمک میکنم. حالا این مسئله غیر از مسئله بالفعل و کمک های دولتی، نه مجموعه خیریه بود، یکی از مجموعه خیریه. اون زنگ زدیم اونجا و مشکل رو گفتیم، گفتن آقا وقت میدیم بیرم. اون یک کمک مالی قابل توجه به من کردم. این مملکتی ما داریم، حتی تمام انجمن خیریهش هم دست این آخونده هست، یعنی این آخونده کنترل میکنن. اصلا من نپرسیدم، من اسمم بود عبدالله صالحزاده، نمیدونم عبدالله محمد زاده، اصلا این چطور اصلا مهم نبود برایشون، برای انسان کمک میکرد. حالا حساب کنید انجمن خیریه که در ایران هستش، ما کاری نداریم، این همه دزدی میکنن، این همه اصلا با اینا کاری نداریم. جناب آقای نمیزاده، شما آدم فهمیده ای هستید، همیشه هم گفتیم این چطور رو اصلا نپرسیدن، وقت دادن رفتن، گفتن من این مشکلات منه.
اینه که میگم غیر از کمک های دولتی، بیمه اجتماعی، ولفر و اینجا، نه اون چیز خصوصی بلا عوض کمک قابل توجه به من کردن، اصلا زندگی من نجات دارن. از ما بینه میگیم کافر. دوست من، اینقدر اینها انسانن و یاد گرفتن که وقتی یک انسانی در یه شرایط ویژه قرار میگیره از هویتش، پدر و مادرش، دینش سوال نباید بکنی. اینا یاد گرفتن. من اینجا شاهدم. رهبر این حزب دست راستی بریتانیا که متأسفانه 4 میلیون رأی هم آوردن اما یه نماینده، در صحبتهایی که کرده بود اشاره کرد ما نمیشه تو انگلستان بیمه مجانی بدیم به این خارجی ها که میان که مبتلایان به بیماری ایدز بیان و از داروهای گران ما استفاده بکنن. پوستشو کندن که بیمار مد و مرز و غیره نمیشناسه، اگر اینجا بود باید بهش کمک بشه. چقدر از هموطنان ما هستن که در کشورهایی که دارای این سیستم ویلفر هستن، اینجا آلمان، فرانسه، سوئد، هلند، دانمارک، نروژ، فنلاند و جای دیگه دارن از دولت‌ها حقوق میگیرن، خانه مجانی نشستن و اکثریتشون آدم‌های شریفی هستن که به ناچاری در این شرایط قرار گرفتن. اما یه عده‌ام با کمال گردن فرازی میگن پول نفتمونو داریم میگیریم. حالا مثلا فنلاند یا دانمارک چه کاری به نفت ما داره که ما داریم پول نفتمون؟ اون اینو، این برخورنده است براشون. اونا با انسانیت دارن این کارو میکنن. این انسان وطنش رو از دست داده، با زن و فرزند اومده اینجا یا تنهاست، هرچی، اول یه سقف میخواد، باید براش یه سقف فرم. باور کنید اینجا خانواده انگلیسی هستن 4 سال 5 سال تو نوبت خونن، تو نوبت خونن و توی بدن بریکفست زندگی میکنن، تو مسافرخونه. اما اغلب هموطنان ما که میان 2 هفته این خونه بهشون میدن. بعضیا اعتراض هم میکنن آقا اینجا چی به ما خونه دادن به این دوری؟ چون اینا این اصول اخلاقی، این اصول زندگی اجتماعی رو پذیرفتن. دولت در خدمت مردمه، نه مردم در خدمت دولت. اونجا من هیچ وقت یادم نمیره، همون 1.5 سال بعد از انقلاب بود، یکی از دوستان ما نیاز فراوانی به همین کمک داشت، داشت اصلا زندگی و خانواده و مغازه و همه چیش از بین میرفت. من معرفیش کردم به یکی از صندوقهای قرض‌الحسنه، میشناختمشون. رفته بود اونجا، مدیر اونجا بهش گفته بود خیلی خوب 20,000 تومان، ما 20,000 تومان به تو میدیم، 5,000 تومانش رو زیر میزی باید من برگردم. اینه داستان. در حال بسیار متاسفم که ما مدعی هستیم تمدن 6000 ساله داریم، دین برتر داریم، آدمهای برتری هم متمدنتریم، ولی رفتارمون با یکدیگر خیلی بد. طرف محتاج میاد، بابا این سنیه، بابا این که ارمنیه، این یهودیه، این بهایی، این زرتشتیه، این بابا مال، یعنی تبعیض در تمام وجودمون هست. کنارش بگذاریم، احتیاج داریم این اخلاق رو شستشو بدیم، این عادات نکوهیده. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته بود. علیرضا نوری‌زاده تا هفته دیگه همینجا همین ساعت، همه شما را به پروردگار عاشق می سپارم.